بریم برای معرفی میوه های استوایی و طعم و مزه هاشون. اول از بیمزه ترین میوه استوایی شروع میکنیم، کیوانا، که هیچ مزه ای نداره. دراگون فروت یکی از زیباترین میوه های استوایی با طعمی شیرین و ملایم. آووکادو منبع غنی از چربی اشباع نشده، طعمی چرب و شبیه به کره. منگوستین خوشمزه ترین میوه استوایی با بافتی نرم و طعمی شیرین. رامبوتان با بافتی آبدار و طعمی نسبتاً شیرین. پاپایا یا خربزه درختی طعم شیرینه و بافتی شبیه به خربزه داره. لونگان یا چشم اژدها یه میوه کوچیک اما خوش‌طعم و شیرین. بلوبری هم که معرف حضور همتون هست، تنها میوه آبی دنیا با طعمی ملس رو به شیرینی.